گفتگو با یکی از همکاره های دوره جمهوریت، یک افسر اردوی دوره حکومت حزب دموکراتیک خلق افغانستان که بعداً در دوره مجاهدین هم معاون فرقه بود و در دوره طالبان یکی از انجوداران در پشاور شد. با فروپاشی حکومت طالبان در 20 سال دوره جمهوریت یکی از چهره های همیشه نزدیک به رأس قدرت بوده است. او رئیس دارالانشای شورای عالی صلح، وزیر دفاع و رئیس امنیت ملی و در نهایت رئیس هیئت مذاکره کننده صلح بود. مهمان من معصوم استانکزی است. آقای استانکزی، خیلی خوش آمدین به برنامه. شما در 20 سال گذشته، در 20 سال دوره جمهوریت، همواره یکی از چهره های مطرح و یکی از چهره های قدرتمند حکومت بودین. اما پس از ترور استاد برهان الدین ربانی، رئیس پیشین جمهور افغانستان و همچنان رئیس شورای عالی صلح افغانستان، نام شما بیشتر از هر زمان دیگری به سر زبان ها افتاد. به یادتان هست که این حادثه چگونه اتفاق افتاد؟ شما گفتن که از چهره های قدرتمند، بله، چهره های مطرح ممکن درست باشه، قدرتمند یک گویی بسیار کلانتر از چهره های قدرتمند در افغانستان بسیار واضح هستم. مسئله شهادت استاد ربانی یک موضوع است که متاسفانه از دو جنبه مختلف دارند. یکی مسئله یا واقعیت موضوع هستند که استاد شهید در زمان وقتی که به حیث رئیس شورای عالی صلح تعیین شدند، یک سلسله فعالیت های وسیع را آغاز کردند و از طرف دیگر چون استاد یک شخصیتی بودند که در مسائل اسلام و عمق از او و در این که مثلا جنگ علیه یک دولت اسلامی مشروع نیست و دلایل کافی را در این قسمت را کردن و در کنفرانس های مختلفی که اشتراک کردن این مسئله را به بسیار وضاحت توضیح کردن و این خودش برای کسایی که علیه نظام یا طالبایی که علیه نظام جنگ میکردن برای از ما یک تهدید بسیار کلان به حساب می آمد. در عین زمان اونا تلاشایی را در اون مرحله آغاز کردن و سفرهای در پاکستان صورت گرفتن و او را هم در جریان مذاکراتی که در اونجا صورت گرفتم در یکی از سفرهایی که جناب استاد همراه رئیس جمهوری سابق کرزی صاحب در اونجا رفته بودن با مقامات عالی رتبه از اون کشور بحث کردن و اونا بالاخره در یک تنگنا قرار گرفتن و برشان به یک چالش گرفتار شدن که مجبور شدن که بگن که بله ما در یک قسمت کمک میکنیم و ما یک توانمندی را داریم که کمک بکنیم و بعد های بسیار کلان دادن. شما باید دارین که در دوران گذشته در هر زمانی که وقتی که مسئله نزدیکی بین افغان‌ها مسائل می شدن و یا زمینه برای از اینکه مسائل می شدن که یک گفتگوی سازنده صورت بگیرد باز یک حادثه کلان صورت می گرفتن و یک حادثه معمولاً حوادث تروریستی بودن که شخصیت‌های زیادی افغانستان متاسفانه قربانی از این حادثه شدن و بعد از اون سفر تقریبا یک مدت زیادی نگذاشته بود که کسای آمدن و از استاد وعده کردن که اینا میتونن در قسمت ایجاد رابطه با شورای عالی صلح کمک بکنن و از جمله کسی بودن که سابق در دولت استاد شهید در اون وقت به حیث معین وزارت حج و اوقاف وظیفه داشتن به نام آقای واحدیار. اونا چون ارتباطاتی را داشتن و بلد بودن امرای از این شما بگین مردم های مختلف اگر از اون حادثه دیگه 12 سال میگذرن اینا آشنایی داشتن چون در جهاد اشتراک کرده بودن میشناختن و یک زمان زیادی را در پاکستان زندگی کرده بودن از اون خاطر استاد اونا را معذف ساختن و بالاخره چیزی که منجر به این حادثه شد اونا یک کسی را معرفی کردن و استاد اونا را دیده بودن و بعد از اون که اونا آمدن یک کسی را همراه خود آوردن که اینا به حیث نماینده آمدن و میخواین که استاد را ببینن و همون موضوع بودن که او شخصی را که همراه خود آورده بودن ما استاد تازه از سفر بازگشت کرده بودم برای ما زنگ زدم که بیاییم که ایچی از نماینده آمدن و واحدی را اطلاع بدیم که این نفر را برای خود گرفته بیارن و در اینجا را شان صحبت بکنم.
ما استاد در دوی ما در اتاق در خانه شد، در اتاق نشسته بودیم. یه نفر آمدن همراه واحدیار و اینا داخل شدن. گرچه که در ابتدا در اونجا در دروازه برایشان تلاشی و گپا کردن، ولی معلوم نبودن که خب دواز کرد و کلی جایشان را تلاشی کردن. ولی لونگی از واره چون در فرهنگ افغانستان همیشه یه مسئله لونگی و کلا وسو کردن یک مشکل همیشه می داشته باشن. خب به هر صورت در اونجا استاد برای اون نفرهای خود گفتن که اجازه بدین که بیایه. وقتی که داخل اتاق شده اونا رفتن طرف استاد، استاد شهید بغل خود برشان باز کردن و در اون وقت تو سر خود پایان کردن. فکر ایتو شد که دستای استاد هم میبوسن، مخصوصا مردمی که از طرف جنوب افغانستان هستن و اکثر هم دستای مستفیدار هم میبوسن. در این وقت که سر خودم پایان کردم، انفجار شد. بعد پلوی استاد استاد بودم دیگه. بعد از او باز دیگه نفهمیدم که چی. درست آقای استانزی. هر کس دیگه شروع کردم برای از این که الان کی آورده بودن، چی تو آورده بودن، با چی ترتیب آورده شده بودن. چند سوال که بعد از شما بپرسم. اول استاد ربانی در ایران بود وقتی که این نفر آمد و برش تماس گرفته شد. شما تماس گرفتین که به؟ بله، بخاطر از اینکه برای ما احوال دادن که یادم آمدن. کی به شما احوال دادن؟ یک برنمانده نماینده امنیت در وقت همراه شورای عالی صلح کار میکردن، به او سپرده شد که مراقبتی از را بکنن. خب شما با این آدم قبل از ملاقات با استاد ربانی ملاقات کردین؟ نه، برای من فقط اول دادن که آدم آمده و ما اطلاع را هم برای رئیس جمهور دادم و هم برای استاد ربانی دادم. پاسخ رئیس جمهور کرزی چی بود در زمان؟ پاسخ رئیس جمهوری بودن که هر وقتی که استاد آمدن امرای استاد مشوره شد. چی پیامی آورده بود یادم که به این حد مهم بود که استاد ربانی باید حتما از سفرش از ایران بر بگرده و بیایه؟ خب پیامی که آورده بودن یک پیام صوتی بودن که از طرف به حساب گویا که از طرف کلانای طالبات این پیام داده شده بود. از طرف کی بود؟ پیام صوتی از طرف کی بود؟ از طرف خودم معرفی میکرد که از شورای رهبری طالبان است. کی بوده مشخصا؟ مشخصاً هیچی نمیشد، معلوم نمیشد در پیام. چطور ممکن است که یک پیامی که مشخصاً معلوم نباشد کی هست شما؟ خب هر صورت این خوب دوازی است که یک کسی ببخشید کسی معلوم نباشد. اما کسی که آمده بودن و به اعتباری آقای واحدیار که او میگفتن که آدم مهم است، عضو شورای رهبری هستند و به اعتباری از او استادی قبول کردن. نام از این آدم چی بود؟ کس که آمده بود و انتحار کرد؟ خب شما این را می فهمین که نام ها مختلف می باشد. اما نام از این آدم چی بود؟ خدا برام هدایت الله معرفی کرده بود. هدایت الله؟ تنها هدایت الله؟ در چی سطح یک آدم بود؟ آیا عضو رهبری طالبا بود؟ کدام قماندان برجسته بود؟ گفته بود که به حیث یک کسی که پیام آورده. فقط پیام رسان. این آدم قبلن هم پیام آورده بود یا اولین بار بود که می آمد؟ اولین بار بود. ببینین آقای استانکزی، ما بیاد داریم، مردم افغانستان بیاد دارن که پس از حادثه ترور استاد ربانی برخی از چهره های جمعیت اسلامی، مشخصا آقای عطا محمد نور، شما را متهم کردن در قتل استاد ربانی و گفتند که شما دست داشتین، با توجه به اینکه شما کسی بودین که به استاد ربانی تماس گرفتین و از او تقاضا کردین که بر بگرده به افغانستان و مسئولیت اداره شورای عالی صلح دو زمان داشتین، چطور از خود دفاع میکنین؟ این درست که کسایی که استاد عطا محمد نور در او وقت حالات احساساتی خودی گپای خود زده بودن، ولی پسان تا وقتی که حقایق درک میشه مردم افغانستان اول امی مطل ضرب‌المثل معروف شما نشنیدن میگه که دروغ تا وقتی که بوتای خود پای میکنه راست دروغ کلی دنیا را میگردن. طبعا افغانستان در یک فضای سیاسی که همیشه متشنج بوده در 20 سال گذشته
برداشت های مختلف وجود داشته، اختلافات مختلف وجود داشته، مراکز مختلف قدرت وجود داشته و یک موج از سرسام‌آوری از تبلیغات وجود داره، مثل که امروز هم وجود دارند. هیچ کس نیست که بالای یکی دیگه یک چاپر نزنند و بالای یکی دیگه اتهامی را وارد نکنند به این عنوان‌های مختلف و به اداره به سخن‌های مختلف. این مسائل چندین بار بحث شده، صحبت شده، تحقیقات صورت گرفته. دیگه اگر مقصد شما دوباره تحقیقات مجدد باشه، باز مهربانی بکنید. نه، خواهش میکنم. هدف ما بدون شک بیان حقیقت به مردم است و 20 سال جمهوریت گذشت و بالاخره یک نظام شکست خورد، یک ملت شکست خورد. آقای استانکزای، گفته می شد که کسی که در میان رهبری طالبان مسئولیت سازماندهی حمله را به دوش داشت کسی به نام ملا شیرین بود، یکی از اعضای برجسته استخبارات طالبان، و این ملا شیرین پسان در دوحه شما حتما ملاقاتش کردین، دیدینشه. آیا پرسیدینش در مورد از این حادثه؟ اونا اکثرا در جلسات بیشتر اشتراک نداشتند و ما از بسیاری کسا پرسانه کردیم، اما شما خودتان میفهمین که وقتی که پرسان میکنین هیچ کس در این گپ اعتراف نمیکنن و شما وقتی که دیدم که مردم افغانستان و یک موج از خفگی مردم افغانستان در قسمت شهادت استاد که یک عالم دینی، یک رهبر جهادی و یک کسی بود که سالها به خاطر اسلام زحمت کشیده بود، عکس العمل بسیار نشان دادن، طالبان انکار کردن که ما این کار نکرده. بعد شما رفتین به ریاست امنیت ملی، وزارت دفاع، حتما معلومات استخباراتی دست اول در این رابطه داشتین. چه کسانی در میان طالبان واقعا دست به این ترور زدن؟ به خاطر از این سوال میپرسم که این یک از حوادث بود که جریان مذاکرات و صلح در افغانستان به شدت صدمه زد و رئیس جمهور کرزی هم در اون زمان اعلان کرد که به خاطر کشته شدن استاد ربانی مذاکره با طالبان متوقف میسازد. شما حتما به یادتان است. این دقیق هستم. پس هم تحقیقات و به حساب بررسی های زیادی را که در این قسمت انجام دادیم، در این معلوم شدن که در اینجا دست های مختلف دست داشتن. طالبان یک وسیله بودند در پالوی از او استخبارات پاکستان و در عین زمان شبکه هایی که به حساب بمرای طالبان همکاری داشتن با شمول القاعده در اکثر حملاتی که به حساب بسیار پیچیده و مغلق طراحی شده بودند در او دست داشتن. درست، در دوره حکومت آقای اشرف غنی، محمد اشرف غنی وزیر دفاع افغانستان شدین. چطور شد که از جانب صلح به جانب جنگ رفتین؟ اینطور است که جنگ و صلح هر دویشان دو طرف یک سکه هستن. وقتی که اگر صلح به بنبست میرسه بالاخره منجر به جنگ میشه و اگر جنگ به بنبست میرسه منجر به صلح باید شود. با خاطر از اینکه کوشش های زیادی در این قسمت صورت گرفتم و در عین زمان این یکی از مسائلی بودن که اگر ما انسجام بهتر و قوت بیشتر را در میدان جنگ نشان میدادیم، صلح به مراتب آسان‌تر میشد. اما با رفتن شما به وزارت دفاع، آیا انسجام بیشتر و قوت بیشتر نشان داده شد یا همونطور که در میدان صلح با شکست مواجه شده بودین با کشته شدن رهبر شورای عالی صلح، در میدان جنگ هم شکست خوردین؟ اینطور است که این سوالی که در میدان جنگ شکست خوردین یا در میدان صلح شکست خوردین، این مثلا به یک شخص یا به دو شخص اشتباه نمیگیره. این با کل نظام و با کل ساختار سیاسی و نظامی یک کشور ارتباط میگیرن. ما همیشه موضوعات را خرد میکنیم و میرسانیم به اینکه فلان شخص مسئول کدام گپ و در کدام مقطع زمانی بودن و چی، بدون از اینکه عوامل جانبی از او را ما به صورت دقیق ارزیابی بکنیم. و هر صورتش در مسئله صلح، شکست صلح مسئله یک یا همون دورانی که استاد محترم به شهادت رسید، یک توطئه بزرگی بود که در اونجا شکل گرفته بود و در او ساختار تبعات ضعف ها و اشتباهات صورت گرفت. اما در مسئله در زمانی که ما مسئولیت وزارت دفاع را در عهده گرفتم، به یاد شما اگر باشه،
قسمت عمده قوای بین المللی از افغانستان خارج شده بود. یک موج عظیمی از تبلیغات که افغانستان با خروج نیروهای های بین المللی 2014 و 2015 سکوت میکنند، یک موج از بی‌اعتمادی در بین جامعه ایجاد شده بود به خاطر از اینکه شک سری از این به حساب نقطه اوج خود رسیده بود که گویا افغانستان باز با یک میدان جنگ و افغانستان دوباره فراموش خواهد شد و یکی از فضاهایی بود که در اون وقت ما این مسئولیت نگرفتم. مسئله دوم، در امون زمان اگر بایدتان باشه انتخابات 2014 یک انتخابات پردردسر جنجالی مورد اختلاف در کشور بود که خودش هم اثار عمیقی را بالای روان قوای امنیتی و دفاعی افغانستان بالای امنی که جامعه پلورالایز شده بود و در عین زمان اما ساختار حکومتی که به حساب حکومت وحدت ملی ایجاد شد این هم مشکلات خود داشتن هر روز. این فضایی بود که در این فضا ما این مسئولیت گرفتیم و در عین زمان نقطه دیگر هم که در این زمان شکل گرفتن پاکستان برای سالها وقتی که افغانستان و کشورهای جامعه بین المللی سری از این فشار می آوردن که در وزیرستان شمالی و جنوبی لانه های بزرگی از گروه های تروریستی وجود دارند و افغانستان فشار ایجاد می کنند، هیچ وقت او عملیات انجام ندادن ولی در اون زمان اینا عملیات ضرب و عضب شروع کردن. در نتیجه این عملیات ضرب و عضب در زمان شروع شد که توانمندی هایی را که خواهی بین المللی قبلا در افغانستان داشتن او توانمندی ها قسمتی اعظمی از او از افغانستان خارج شده بودند. ساحای وسیع از مناطقی که در طول سرحد خط قرار داشتن او ساحات اکثرا تخلیه شده بودند. از او خاطر بودند که یک موجی از گروه های مختلف در داخل افغانستان ایچی کردن، نفوذ کردن. در عین زمان یک شکل دیگه از به حساب یک موج دیگه از جنجال ها هم در حال شکل گیری بودن و او شکل گیری داعش در عراق و سوریه بودن و در عین زمان پیدا شدن اولین آثاری از او در زابل و در هلمند که اولین آثار یا علائمی از او در وقت ایجاد شدن و پسانتر در ننگرهار به یک قوت بدل شدن. این هم فضایی بود که ما در وقت این مسئولیت را به عهده گرفتیم. درست، این فضا بود. درست، اگر پاکستان عملیات ضرب عضب شروع کرد برای راندن یا از بین بردن تحریک طالبان پاکستان، یک دولت در قلمرو خودش مسئولیت خود انجام میداد در برابر تحریک طالبان پاکستان. این دیگه مسئولیت شما و حکومت افغانستان بود که از سرحدات خود باید محافظت بکنه. شما چرا نمیتونستین از سرحدات افغانستان محافظت بکنید؟ چرا نمیتونستین جلب ورود آل عناصر که شما میگین؟ ما به یادم است که مشاور امنیت ملی آقای کرزی در اون زمان آقای اسپنتا گفته بود، وقتی ازش پرسیده شد که چرا پاکستانی ها با سلاح وارد افغانستان میشن و شما جلبشان رو نمیگیرین، گفته بود که داشتن سلاح جزی از فرهنگ مناطق قبایل است. دیگه ما نمیتونیم سلاح مردم اونا مهمان ما هستند، سلاحشان نمیتونیم بگیریم. سوالتان باز با جنبه نظامی و بحثی که در بین افغانستان و پاکستان وجود داشتن ای تنهایی نبودن که در اونا در حلی مخالفین خود در اونجا چی کردن. اونا کوشش کردن که زمینه یزیل برابر بکنن که تمام گروپ های تروریستی دیگه ای که در اون مناطق جابجا بودن اینا را در داخل افغانستان برای وارد کردن فشار بیشتر برای دولت افغانستان وارد بکنن. همون شما دو سال پیش از اون در حدود 100 هزار قوای امریکایی در افغانستان وجود داشتن با تمام توانمندی و پیچیشان، چرا در اون وقتی کار انجام نمیدادن؟ به خاطر از اینکه میفهمیدن که اگر در اون وقت این امکانات برشان وجود نداشتن اونا خوب حیث یک دولت کار خود انجام دادن، ولی در عین زمان این دولتی که طرف افغانستان بودن با یک جنگ مواجه بودن که در قریه در اکثرات در طول یزبی
خط سرحدی جنگ جریان داشتن و قسمت زیادی از یکی از قسمتهایی را که بی‌ثباتی افغانستان تنها مربوط دولت افغانستان هم نبود بلکه طرف مخالفینی که امروز در حاکمیت هستند اونا هم در خراب نقش اساسی را در خرابی و در تضعیف دولت انجام می دادن. یعنی معنای از این است که اونا یک پشتیبانی را در عقب خود داشتن به خاطر از این جنگ ادامه پیدا کرد. حکومت افغانستان متهم ساخته که از تی تی پی یا تحریک طالبان پاکستان به اشاره هند حمایت میکرد. درست؟ شما این کار را میکردین؟ ببینن اینالی در اینجا یک واقعیت دیگه معلوم میشن. وزیر دفاع پاکستان در وقت ادعا میکردن که امی آقای آصف که امروز گپ میزنن که طالبان از تی تی پی حمایت میکنن و علیه پاکستان از اینا استفاده میکنند. در اون وقت دولت ملامت میکردند که دولت افغانستان این کار میکردند. ولی اینا رو باید مقایسه بکنن که آیا در اون زمان فعالیت تی تی پی در پاکستان بسیار شدید بود و یا در زمان فعلی که هستند. اینا مشکلات داخلی خوده و یک جنجال کلان را که نه تنها در افغانستان بلکه برای خود و در کل منطقه ایجاد کردن این است که اونا گروه های جهادی مختلف به حیث یک عنصر از امنیت ملی خود به خاطر از اینکه در مقابل هند و افغانستان از او استفاده بکنن از او استفاده کردن. یک پالیسی غلط، یک پالیسی ناکام و یک پالیسی ناکام بالاخره کل منطقه. آقای استانگزی، رهبران تی تی پی در داخل افغانستان بودن، ای پنهان نبود، درست؟ رهبران بلوچا در قندهار و در جنوب افغانستان بودن، ای پنهان نبود. پاکستان سالها مناطق از کنه را راکت میزد و دولت افغانستان عکس العمل نشان نمیداد غیر از عکس العمل های مطبوعاتی. با چی دلیل؟ آیا شما میتونید بگید که هیچ عنصر از تی تی پی در داخل افغانستان نبود و رابطه ما بین دولت افغانستان و تی تی پی نبود در اون زمان؟ دولت افغانستان واقعا از تی تی پی با اون رقمی که شما فکر میکنین نه حمایت میکردن طبعا اعضای از این افرادی از اون بعد از اینکه دستوات اگه با یادتان باشد در 2007 وقتی که عملیات انجام دادن و حادثه مسجد سرخ و اتفاق افتاد اینا یک تعداد از این و همچنان در زمانی که عملیات را در ضرب عزم انجام دادن یک تعداد از این گروه ها در داخل افغانستان آمدن. مسائل بلوچان برای نه تنها در افغانستان یعنی در زمانهای سابق این از دوران شاهی هم یک تعداد از بلوچان که در اونجا به مشکلات گرفتار می شدن یا مشکل داشتن در طرف افغانستان. چی مشکلات؟ مشکلات سیاسی با حکومت مثل داشتن. مثل مشکلاتی که طالبا با دولت افغانستان داشتن همین هم مشکلات؟ اونا مشکلاتی هر کشور یا هر گروه اجتماعی و سیاسی در هر کشور متفاوت است. اینا مشکلی از یا یک نوع مشکل بود و مشکلی از یک نوع مشکل دیگه. یعنی شما میخواین بگین که دولت‌های افغانستان از زمان ظاهرشاه به این طرف همواره مخالفین دولت پاکستان در داخل خاک خود اجازه میداد چنان که دولت پاکستان مخالفین دولت افغانستان اجازه بده. امیر میخواین بگین دولت افغانستان به هیچ وقت به این رقم کار را انجام نداده که نظام یا دولت پاکستان به حساب تحت تهدید و یا به حساب حاکمیتی از رسیل سوال قرار داده باشد. اما پاکستان به صورت مستقیم در افغانستان مداخله کردن و سالها گروه های مختلف تجهیز کردن. یکی از عوامل کلان بدبختی که امروز افغانستان در 40 سال گذشته با او مواجه هستن اینمی سیاست های عمق استراتژیک پاکستان بودن که کوشش کردن که همیشه از گروه های مختلف استفاده بکنن. یک فرصت برشان آمدن، اشغال شوروی در افغانستان برشان یک فرصت اطلاعی را نصیب شده به خاطر از اینکه دنیای غرب برای از با تمام حمایت خود از با حمایت کردن و بالاخره اونا در رأس همه پروژه تطبیق از اینکه جهاد علیه روسا صورت بگیرن و در قسمت تنبیه، تشخیص، حمایت، مراقبت، آوردن گروه های مختلف، ایجاد القاعده، ایجاد گروه های مختلف طور هستی به نتیجه اینمی اشتباهات کلان سیاسی و اهداف جیوپولیتیکی یا اختلافات جیوپولیتیکی که در بین منطقه و کشورهای بزرگ وجود داشت. افغانستان قربانی از او هستند و ما
مردم افغانستان همیشه خود و یکی دیگه خود ملامت کرده بیرم و بدون از اینکه با اون که مثلا خود متوجه بسازیم و سریع از این فکر بکنیم که چگونه مردم افغانستان با همدیگر برای یک هدف مشترکی که افغانستان از بحران نجات پیدا بکنند در اون بسیج بدن. روحی جنگ داشتین خودتان؟ ببینید وقتی که در هر جایی آدم میره روحی جنگ هر کسی که علیه منافع ملی افغانستان جنگ ادامه میدادن برای 100% این روحی را داشته میره میتونین اصحای منصبه و افسرهایی که همراه ما یک جای کار کرده بودن در رهبری وزارت دفاع بودن از لوید رئیسی همون زمان از کماندان های قوی اردوی اون زمان پرسان کنند. این سوال نیست که ایران ما باید برای شما جواب بدم. بعض از همکارای شما میگن که شما مخالف سرکوب طالبا بودین. من مخالف عملیات بی‌رویه که باعث قتل افغانهای بیگناه میشدن و مخالف از او بودم و رویش باید تغییر میدادیم که باید انداخت های کورکورانه و یا عملیات های کورکورانه که باعث تلفات ملکی و باعث تلفات کسایی که مجرم نبودن ولی مجبور شده بودن که در اونجا به حساب یک کسی در خانه یک کسی آمده بود و عوضی از اینکه اصلی نفر گرفته شد و صاحب خانه در اونجا ایچی شده. شما یک دفعه میتونین از مردمی که در نقاط جنگ زده ای که جنگ ها در اون شدید بودن بسیار حوادث غم‌انگیزی در افغانستان اتفاق افتاده که باید از او یک درس بسیار کلان گرفته شود. در سال 2018 در یک حادثه تقریبا 10 نفر خبرنگار کشته شد در ششترک کابل، ما بین ششترک و مکوریان، حتما این حادثه به یاد شما هست. بعد پس از اون حادثه یکی دو روز بعد شما با جمعی از مسئولین رسانه ها ملاقات کردین که من هم بودم در اون جمع. شما در اونجا با صراحت گفتین که ما نمیتونیم طالب همش سرکوب بکنیم و نباید به فکر سرکوب طالب باشیم، یادتان است؟ شما رئیس امنیت ملی بودین وقت. بله من رئیس امنیت ملی بودم و من تنها این فکر حالی می در او وقت ما برایتان گفتم و برایتان ایران گفتم که با کشتن با گرفتن با ای که ما هر قدر انسان ها را بیشتر به قتل برسانیم و بکشیم مشکل افغانستان حل نمیشن. مشکل افغانستان مشکل سیاسی بود، مشکل افغانستان مشکل منطقوی بود، مشکل از این بود که جنگ یعنی هیزم جنگ از هر طرف تامین شده می رفت. اگر ما اشتباهات پالیسی را از سال 2003 انجام نمیدادیم ما بیشترین فرصت را برای رسیدن به صلح و ثبات افغانستان تا سال 2005 در اختیار داشت. چی بودی اشتباهات پالیسی؟ بله؟ این اشتباهات پالیسی چی بود؟ اشتباهات پالیسی در اون دوران مثلا وقتی که دولت افغانستان میخواستن که یک زمینه را برای گفتگو و مسائل بسازن در اون وقت امریکا و ناتو مخالفی از این بودن و میگفتن که هر کسی که طالب است باید گرفته شود، کشته شود و به حساب از بین برده شود. شما اون شعار را در یاد دارید و این شعار را به مرور زمان تغییر کردن. او را یه اون طالبی را که در روز زمان دوم شده در رایشان برخورد نشد در 2009 گفتگاه خفیانهشان با طالب ها آغاز شدن. یعنی مقصد ما در این هستن که ما باید مسائل باید عمیق همه جانبه باید بیم محاوله ببینید. وقتی که محاوله کار مساعد نشده باشه شما هر قدر کوشش بکنین هر قدر وسایل تکنیکی را استفاده بکنین بالاخره به جایی نمیرسه متاسفانه. اگر امروز هم طالب به این روشی که امروز در پیش روی گرفته و برای از اینکه هر مخالف خود باید به قتل برسانه، تعزیر بکنه، جلوش را بگیره، صدایش را خاموش بکنه. افسرها و سربازهای اردو، پلیس و امنیت ملی در 20 سال گذشته، البته در بعضی مقاطع خاص در 20 سال گذشته همواره شکایت داشتند که رهبری نهادهای امنیتی و رهبری دولت افغانستان از عزم و اراده لازم و قاطع برای جنگ برخوردار نبوده. وقتی ما پیشتر پرسیدیم که آیا شما اراده جنگ داشتین، سوال امی بود، در حالی که روزانه بیش از 100 سرباز در افغانستان کشته میشد زیر امر شما، چی به عنوان وزیر دفاع، چی به عنوان رئیس امنیت ملی، آیا شما اراده و درایت رهبری این نهادهای امنیتی را داشتین؟
چرا سربازای شکایت میکردن، چرا کماندانای به حساب سطح پایین شکایت میکردن. متاسفانه از جناب شما گرفته تا ما، تا هر کدام ما که در نظام گذشته ولو که مسئولیت هم نداشتیم، ملامتی یک باری از ملامتی رو به عهده داریم. هیچ کس خود از اون ملامتی خلاص کردن نمیتونه. موجی از تبلیغات را که از پارلمان شروع با گفتارهای مختلفی را که هر روز به خورد مردم داده می شدن، این خودش باعثی از این شدن که اینمی روحیه در بین سربازا، در بین افسرها گویا ایجاد شوند که ولا ایشی از اراده جنگ وجود ندارن، انگیزه برای از وجود نداره. این موضوعی بود که ما در افغانستان واقعا مرخمه که قانون اساسی را در تاقی بلند مانده بودیم، با قانون مطبوعات هم در تاقی بلند مانده بودیم، با قانون پارلمان هم در تاقی بلند مانده بودیم. شما امروز ببینید در میدان جنگی که بین روس و بین روسیه و بین اوکراین و بین کشورهای مختلف در اونجا جریان داره، یک روز کسی از جزئیات از این که در اونجا چی میگذره کسی موضوعی را بالا نمیکنند، ولی در افغانستان در عین که در میدان جنگ بودن صدای یک سرباز در مطبوعات پخش میشد که برای ما امروز نان نرسید. این صدا به خاطر بلند میشد که چون نانش دزدی میشد. آقای استانگزایی ببینید قراردادی ها ببینید قراردادی های وزارت داخله که دولت خود شما، حکومت خود شما اونا را زندانی کردن یا برطرف کردن یا قراردادها لغو شد، سر و صدایش برآمد. دزدی در وزارت دفاع، در وزارت داخله، در ریاست امنیت ملی، این چیز پنهان نبود. آقای استانگزایی شما از مطبوعات توقع داشتین که نباید ایگر گفته میشد؟ یک عرض بکنم، ببینین ما باید به دفاع خود نپردازیم. هر کدام ما در جای خود، در رمون نقش خود، در رمون سطحی که بودیم، مسئولیت هر کدام ما داشتیم. شما یک دفعه همو کلیپ هایی را که در روزهای سخت جنگ از پارلمان افغانستان بالا می شد، یک دفعه برای یک مرور بکنه و باز بعد از او یک نتیجه تحقیقاتی بیرون من مثال دیگه براتون بگم بکنیم که چگونه بالای روحیه پلیس و اردو حکومت. هیچ شک ندارم که نواقص وجود داشتن، مشکلات تامیناتی وجود داشت، مشکلات به حساب فساد وجود داشت و با جایی که ما در توان داشتیم و مخصوصا در امنیت ملی این سطح در مدت بسیار حداقلش اگر در یک جای وجود داشت. من مثال دیگر را براتون میگم آقای استانگزایی، مثال دیگر را براتون میگم. حامد کرزایی رئیس جمهور سابق افغانستان در یک سخنرانیش گفت که گفته شد که یک بخش یک ولسوالی را طالبا گرفتن و او گفته بود که خب چی فرق میکنه، چی بیرق ما چی بیرق طالب، او هم افغان است، ما هم افغان هستیم، چه تفاوته؟ و این سخنرانی آقای کرزی مشهور است. وقتی که بیرق طالب و بیرق جمهوریت تفاوت ما بین هم ندارن، یک ولسوالی را اگه طالب بگیره مشکل نیست. پس این جنگ بالای چی بود آقای استانگزی؟ وقتی که ما از اراده سیاسی صحبت میشه که در رهبری دولت افغانستان در مقام های ارشد وجود نداشت، این مثال های بسیار واضحش است. جنگ بالای چی بود؟ امر که شما گفتین بچه های از امو مادر، یک بچه شی طرف یک بچه شی او طرف، به خاطر چی پس کشته شده بودن وقتی که تفاوت ما بین این دو طرف وجود نداشت و از نظر آقای کرزی هر دو افغان بود، چی بیرق چی و بیرق فرق نمی کرد؟ در اون قسمت خوب طبعا من در رای از او گپ آقای کرزی موافق نیستم که بیرق ملی افغانستان ارزش و اهمیت خود داره و یک بیرق رسمی مردم افغانستان بوده، اما موضوعی را که در اون وقت اونا عنوان کرده بودن مقصد از اویی بودن که ما اگر در مقابل کشورهایی که در افغانستان مشکل ایجاد میکنند، یعنی بیشتر اشارهشان طرف پاکستان بودن، امکان داره به او حساب بوده باشه. ببینید طبعا مواصلات خود برای قوای امنیتی داشتن و ما با او فرافگنی نیست. آقای استانگزایی توان اداره و تأمین امنیت سرزمین خود نداشتین، با مجرد که 100,000 نیروی خارجی از افغانستان برآمد، سقوط هم در واقع از 2014 به بعد آغاز شده. رقمی که شما خودتان پیشتر اشاره کردین، هر بار که کشورهای همسایه را نام میگیرین
البته هدف من این نیست کشورهای همسایه مداخله نمیکردن، اما این فرافگنی نیست؟ فرار از مسئولیت نیست؟ نه، به هیچ وجه فرار از مسئولیت نیستن. من براتون پیشتر گفتم که به نحوه که قوای امنیتی و دفاعی افغانستان با او وابستگی که با قوای بین المللی داشتن، با او شکلی که در او شرایطی که به ایجاد شده بودن، طبعا ضعفای بسیار عمده خود داشتن. از لحاظ تامینات هوایی با او وابسته بودن، از لحاظ تامینات زمینی با او وابسته بودن، از لحاظ لوجستیکی با او وابسته بودن، از لحاظ تکنیکی با او وابسته بودن. و از طرف دیگر مثلا با اون هزینه یا سرمایه گذاری که در اردو و پلیس و افغانستان صورت گرفته بودن، اگر با اون هزینه با طریقه دیگه ای صورت می گرفتن و اون پول از طریق بودجه دولت به مصرف می رسید، من فکر می کنم به مراتب یک اردوی قوی تر با امکانات و ویزای قوی تری ممکن ایجاد شده می تانید. چی شد که شما از ریاست امنیت ملی برکنار شدید؟ دلیلش بسیار واضح بودن. مسئله ازی بودن که چندین عملیاتی را همیشه در صورت می گرفتم. شما در جریان هستن که امنیت ملی یک تعداد از قطعاتی را که داشتن و قطعات مستقیماً همراه نیروهای امریکایی یک جایی از طرفی از اون ترمیل شده بود، از طرفی از اون همکاری می شدن و بعض وقتا عملیات های صورت می گرفتن که از به اساس معلومات های غلطی که در نتیجه رقابت هایی که در بین متاسفانه بعضی از شخصیت ها یا افرادی را که با خواهی بین المللی کار می کنند در نگرهار یک عملیات انجام شده بودن و این عملیات باعث تلفات 3-4 نفر از جوانای شده بودن که در اونجا به شهادت رسیدن و من این مسئولیت خود دانستم که چون من رئیس امنیت بودم و این عملیات در اون زمان صورت گرفتن که نیروهای به اونجا عملیات انجام داده بودن به یک شکل با امنیت ملی هم ارتباط داشتن و بخاطر از این که من خودم و احساس مسئولیت و جوابدهی خود داشته باشم و استعفا کردم. کدام قطعات امنیت بودن در عملیات؟ قطعه 03 بود. این در کنترل شما بودن یا در کنترل امریکایی ها؟ در کنترل امریکایی ها بودن تا یک وقت. در زمان که شما تصدی امنیت داشتین در کنترل امریکایی ها بودن یا کنترل شما؟ در کنترل از او بودن. خیر، شما چرا استعفا کردین؟ بخاطر از اینکه به نام امنیت یاد می شدم. اما در چارچوب امنیت نبود. بله. به چی هدف انجام می شد عملیات ها؟ خب قسمت زیادی عملیات ها بسیار موفقانه بودن و برای تامین امنیت و نقش بسیار اساسی را داشتن. در سرکوب داعش یک نقش بسیار برازنده را اونا بازی کردن. از اون خاطر آدم نمیتونه از نقشی از اون به حساب بگویه که نقش مثبت نداشت. در داخل کابل هم بعضی عملیات ها انجام شد آقای استانکزی و کسانی کشته شدن. یک قمندان غربندی بود که همین لحظه نامش به یاد من نیست، به یاد شما هست؟ همین قطعات صفری امنیت رفتن ستار غربندی. بله. ای به امر شما انجام شدی کشتار؟ نه. از کی بود؟ امر کی بود؟ ما برای تان گفتم دیگه. خود یک دفعه موضوع را خدمتان گفتم و که موضوع چی گونه بودن و این عملیات ها و اینی اشتباهات باعث ازی شد که همون طالب تخویه شد. یعنی این ضعف داخل حکومت بود که بعضی ها بر رقابت های شخصی خود استفاده میکنن از نیروهای امنیتی ملی؟ من واضح است که ضعف حکومت بودن. ما هم ضعف داشتیم، هم مشکل داشتیم، هم ملامتی یک سلسله مشکلات با عهده خود میگیریم. اما ما از این باید یک درسی را بگیریم که در این مشکلات همه این کسایی که در نظام سیاسی افغانستان به شکلی از اشکال داخل بودن، چی در بخش حکومت بودن، طبعاً بخش حکومت مسئولیت بیشتر دارن. کسایی که بیرون در حکومت بودن ولی در عین زمان خلاف حکومت، تا روزی که یک کسی در چوکی حکومت بود، طرفدار حکومت بود، زمانی که از حکومت خارج می شدن باز مخالف و اپوزیسیون می بود،
آیا در کدام کشور دیگه می دیدیم که یک کسی هم در حکومت باشه، همه اپوزیسیون حکومت باشه؟ خب آقای استانکزی، حالا ما بحث ما، من از شما در مورد کشته شدن ستار قربندی پرسیدم که توسط نیروهای امنیتی ملی کشته شد. جوابش رو براتون درست شما پرسان کردین که چرا راپورهای غلط افراد میدادن و براتون توضیح دادن که دلیل شما چی کردین در مورد کشته شدن این ستار قربندی؟ مثلا شما چی کردین کسانی که دست به این کار زده بودن، افرادی که مسئولی از او بودن یا در او عملیات اشتراک کرده بودن، او افراد گرفتار شد، تحقیق شدن و بندی شد؟ نکردیم دیگه، هرگز اعلان نشد. ما به یادم است حتی معاون رئیس جمهور که در زمان آقای امرالله صالح هم شکایت داشت، خودش معاون رئیس جمهور بود. از یاد شما رفته باشه. خب به هر صورت میریم به بحث مذاکرات دوحه. رئیس جمهور که پس از برکناری شما از ریاست امنیتی ملی که بیشتر خودتان اشاره کردین، با قرار گرفتن شما در رأس هیئت مذاکره کننده موافق بود؟ خب اگر موافق، طبعا در مورد هیئت مذاکره کننده اونا نظریات خود داشتن، ولی در عین زمان چون نتیجه یک اجماع نسبتا کلانتر بود، از اون خاطر ممکن موافق بود. بلی ها. ممکن موافق بود. شما مطمئن نیستم؟ موافق بودم. امریکایی ها در تعیین شما به عنوان رئیس هیئت مذاکره کننده نقش داشتن؟ شما رابطه نزدیک با امریکا یاد داشتین؟ البته در دوره وزارت دفاعیتان هم ریاست امنیتی میتان این رقم یک مطرح کردنه که رابطه نزدیک، بله ما یک شناخت امرایی از وقت داشتیم، چون امرایی در افغانستان کار میکردن و یک در بخش همکاری هایی که با وزارت دفاع داشتن، با شورای صلح داشتن، با در وزارت در ریاست امنیت داشتن، یک همکاری بسیار نزدیک داشتیم. بله بسیار خوب. دکتر عبدالله در یک جلسه در دوحه در حضور دیگه اعضای یا پیش چشم دیگه اعضای هیئت مذاکره کننده با شوخی به شما گفتند که رئیس جمهور چندان از شما خوش نیستن، یادتان هست؟ یعنی تکرار بکنن کی گفتن؟ برای دکتر عبدالله رئیس شورای مصالحه در حضور دیگه اعضای هیئت مذاکره کننده در دوحه به شما گفتن که آقای رئیس جمهور اشرف غنی با کار شما خوش نیستن، یادتان هست؟ یاد ما هستم، ولی در پیش روی دیگه از اون برای ما تو چیزی را نگفتن. در یک جلسه نسبتا محدودتر گفتن که آیا کدام موضوع بین شما و بین رئیس جمهور وجود داره که اونا از پیش شما راضی نیستن، و من برشان گفتم که من چون در اینجا هستم از کدام موضوع خاصی من در جریان نیستم. اما دلیل نارضایتی رئیس جمهور چی بود؟ خب بهتر است که از خود از ما پرسان بکنن که چرا نارضایتی بودن. من یک چیزی را که معتقد از اول تا آخر بایی معتقد بودم که مسئله صلح افغانستان هم بعد داخلی داره و هم بعد با مخالفین داره، یعنی بعد داخل نظام داره و باید یک اجماع وجود داشته باشه و یک اجماع در بین شخصیت‌های مختلف سیاسی افغانستان. و من همیشه کوشش میکردم که امو لین راپوردهی خود با جناب دکتر صاحب عبدالله با رئیس جمهور و با دیگر رهبرهای سیاسی نگاه بکنم، بخاطر از اینکه اونا در جریان قرار داشته باشن و ممکن است یکی از دلایل که این نارضایتی وجود داشته باشه، یعنی در ماه نوامبر 2020 ما پس از البته تقریبا 3 ماه بنبست، که یک بنبست بسیار کلان و جدی بود، ما بین دو هیئت مذاکرات جدی صورت نمی گرفت، تماس های وجود داشت اما مذاکره صورت نمی گرفت، حتما به یاد شما هست، یک توافق ما بین شما و طالبان صورت گرفت، درست؟ شما یک سند را امضا کردین، این سند چی بود؟ سند امضا نکردیم، یک توافق سر اصول مذاکرات صورت گرفتن و در اصول مذاکرات بخش که بیشتر مورد اختلاف بود دو موضوع بودن. یک موضوع ای که اساس مذاکرات آنها چی باشن، توافق نامه دوحه باشن، و قسمت دوم اونا پافشاری سریعزی داشتن که باید برای حل اختلافات تنها از دو طرف باید مطابق فقه حنفی
مشکلات خود حل بسازن و این مشکلات طبعا به طرف ما مورد قبول نبودن. سری از اوز تقریبا دونی ما مذاکره و بحث صورت گرفتن تا وقتی که به یک جرامد نسبی در اونجا صورت گرفتن و هم در قسمت فقه حنفی هم اونا از او گفت صرف تیر شدن و گفتن که در نتیجه بحث بین حیات های دو طرف باید اختلافات حل شوند و در دو طرف سری از او یا علمای دو طرف سری از او بحث بکنن و به نتیجه برسن. برای از اینکه او برای به این معنا بودن که ما دوستای و هموطنهای اهل تشیع خود از نظر می انداختیم و قسمت دوم از او که سر مسئله دوحه بودن ما اساسا سر حیات مذاکره کننده و مجرد که ما در دوحه رفتیم و بعد از بررسی همه جانبه قرارداد دوحه ما با حیات امریکایی هم یک کاغذی را رسما تسلیم کردیم ولی با یک جایی بوره برشان گفتیم که اینها یک مقدار نخاطی هستن که طالبان همیشه از او استفاده میکنن که گویا شما پیش از اینکه ما مذاکره بکنیم و یک سلسله توافقات رسیدیم مثلا در قسمت نظام اسلامی آینده افغانستان در قسمت از اینکه طالب باید پاسپورت و ویزه را صادر نکنن و در بسیاری مسائل دیگه و در از او خاطر ما گفتیم که ما نمیتونیم که قرارداد دوحه را به حیث یگانه اصل برای اساس مذاکره قبول بکنیم چون در اونجا مسائل زیادی مثلا نحو نظام و در مسئله حقوق بشر و مردم افغانستان و مسئله تحصیل و غیره مسائل در اونجا واضح نبودن. از اون خاطر ما نمیخواستیم رو به حیث اساس قبول بکنیم و بعد از اون که اساس های دیگه از این که خواست مردم افغانستان مسئله مشروعیتی که بلال متحد چون وقتی که قرارداد دوحه را اونا تصویب کردن در سازمان بلال متحد اونا یک سلسله شروط را گذاشتن اگر او شروط واقعا عملی میشد یقینا افغانستان با یک ثبات بهتری میرسیدن و با یک نتیجه میرسیدن و او سند ما با احسان با مشوره همه اعضای حیات را قبول کردیم. شما را قبول کردیم در کابل وجود داشتن و یک تشویش های در وجود داشتن اشرف غنی رئیس جمهور غنی چرا مخالفت کرد با او سند؟ مخالفتی از اون تو فکر میکردن که ممکن است که از این مسئله باز طالبان استفاده بکنن و آیا اونا یعنی در حالی که دولت افغانستان هم اعلامیه را قبول کرده بودن در اعلامیه هر دو چیز آمده بودن ولی با یک تعدادی از شرایط تشویش داشتن یعنی او را رد نکردن تشویش داشتن و از اون خاطر ما با دو سه نفر از اعضای هیئت یا بعد از اینکه ما به اونجا آمدیم این موضوع را توضیح کردیم مثلا حل شد. طالبان شما را به عنوان هیئت مذاکره کننده جدی نگرفت درست؟ ما را به حیث حیات مذاکره کننده جدی گرفت. چیزی را که اونا جدی نگرفتن برای از وای یک احساس قبلا داده شده بود گویا که اونا قرارداد دوحه را امضا کرده بودن و در حقیقت کلانترین اشتباه امریکایی‌ها در دو مقطع بسیار واضح است. در مقطع اول وقتی که قرارداد بن امضا می شد در قرارداد بن امریکایی‌ها مخالف اشتراک چی بودن اشتراک طالبان در مذاکرات بن و این اشتباه را در سال 2020 تکرار کردن و مستقیما وارد مذاکرات با طالبان شدن و این با اعتبار بین المللی افغانستان اعتبار ملی افغانستان دولت افغانستان یک صدمه جبران ناپذیر را وارد کردن و بیان شما هستن به خاطر از اینکه در اون وقت آوازه ها و بحث ها و گفتگاه دیگه شد که امریکای ها دیگر طالبان رو بالای قدرت میره ای که برداشت بود ای که مثلا چی بود اینه می برداشت در جامعه تقویه شده بود درست. اگر شما را طالبان جدی می گرفتن طرح شما برای افغانستان پس از مذاکرات سال یا اند استیت که میگن چی بود؟ واقعا هدف شما نتیجه که شما میخواستین از این مذاکرات چی بود؟ نتیجه که ما میخواستیم از مذاکرات به دست بیاییم این بود که یک نظامی که سری چند چیز ما باید سری چند اصول باید با توافق میرسیدیم. اول سری چگونگی نظام که باید با اساس اراده مردم افغانستان باید
رهبریش و ساختارش باید مورد تایید قرار میگیره. در قانون اساسی درست است که تعدیلات باید وارد نشود، ولی باید افغانستان نظام سیاسی مشروع بر مبنای یک قانون اساسی باید سریع از او توافق میشود. موضوعی از این که حقوق مردم افغانستان، حقوق مرد، زن افغانستان، حقوق مدنی مردم افغانستان به این قسمت باید یعنی تسجیل میشود و تایید میشود و یک حکومتی که در یک دوران عبوری با همدیگر توافق صورت می گرفتن که در اونجا طالبا هم در اون نظام با هم شریک می بودن و در بعد از اون با یک دوره بعدی با یک نظام انتخابی که در اونجا زعیم کشور و به حساب به اساس قانون یک قانون اساسی انتخاب می شدن. این هم به حساب انستیتبل بود و این انستیت اگر شما باید داشته باشیم در روز 12 سپتامبر وقتی که مذاکرات بین الافغانی افتتاح می شد، تقریبا تمام وزرای خارجه کشورهای چه شرق بود و چه غرب بود کلشان اینمی یک گفت و می گفتن که ما از اینمی انستیت دولت افغانستان یا مردم افغانستان یا به حساب نظام جمهوری افغانستان ما حمایت میکنیم، از مسکو گرفته تا واشنگتن و از اونجا گرفته تا اسلام آباد و تا تهران و تا کلی از جا. ولی در پشت پرده بازی های دیگه هم جریان داشت. درست پیش از سقوط آقای اشرف غنی رهبران جهادی و سیاسی را برگ دعوت کرد و از اونا خواست که یک هیئت را به دوحه روان بکنن به ریاست دکتر عبدالله که با طالبان آخرین مذاکرات انجام شود. حتما شما به یادتان است و شما در دوحه آمادگی می گرفتن برای آمدن از این هیئت. آجندای این هیئت چی بود؟ آیا استعفای وظیفه چی بود که استعفای اشرف غنی را به طالبا ببره و اعلان بکنه؟ من پیش از اون دو سفر دیگه را هم میخوایم که برش اشاره بکنم. جناب دکتر سیف عبدالله دمای فکر میکنم دمای جون بودن که و در ماه جولای سفر انجام دادن. یک سفر همراه جناب استاد خلیلی بودن و استادت ها بودن و نماینده جناب استاد محقق بودن. در اونجا بحث دیگه بودن که تیم مذاکراتی با یک نتیجه نرسیدن، بیان که مذاکرات در یک سطح بلند چی بکنیم، برقرار بکنیم. اگر با یاد شما باشن در اون وقت بحث ریاضی بودن که باید در استانبول یک کنفرانسی دایر شود و در اونجا در سطح رهبری طالبا و در سطح رهبری دولت افغانستان یا نظام سیاسی افغانستان اشتراک صورت بگیرد تا این بنبست به چی شود حل شود. طالبا اون کنفرانس هم قبول نکردند، موجوده که ایالات متحده آمریکا و دیگر کشورها فشاری بسیار زیادی کردند و در آخرین لحظه اونا گفتند که اینا اشتراک کردن نمیتونند. بعد از اون باز اونا یه هیئت در اونجا تشریف آوردن و در اون هیئت آقای ملا برادر و یک تعداد دیگه از طالبا چندین نشست را انجام دادن و این نشست در حضور نماینده دوحه و نمایندهای کشورهای دیگه هم در حاشیه از این کنفرانس وجود داشتن. بحث های بسیار واضح صاف و پوزکنده صورت گرفته بود و چیزهایی را که ما بحث کرده بریم جناب دکتر سیف عبدالله هم در اونجا این بحث ها را انجام دادن ولی با یک نتیجه نرسیدن. یعنی مقصد ما این بودن که در بنیاد و در اساس یک اراده سیاسی از طرف طالب برای جور آمد سر یک حکومت مشترک وجود نداشت. بحث طرح حکومت مشترک وقتی که آمدیم در این مسئله دو روز پیش از اون که اون جلسه در شده بود برای ما اطلاع دادن که اینی حیات میان شما آمادگی بگیریم، ما مصروف آمادگی بودیم ولی این که چی پیام میارن و پیام پیش از پیش ارائه نشده بودن ولی اون بسیار ناوقت بود. در اون وقتی که طالب در دروازه های پل چرخی اون چی رسیده بودن اون چی در دوام نکردن. ظاهرن آقای سلام رحیمی از دوحه به کابل آمده بود و به آقای اشرف غنی در ارگ گفته بود که طالبا با طرح حکومت مشترک یا یک دوره گذار موافق است. شما از این گپ در جریان بودین، آگاه بودین؟
من این گپ در جریان نبودم، اگر این گپ زده باشه هم ممکن است یک اشتباه بوده باشه و من فکر نکنم که تو یک گپ اونا در اون مرحله گفته باشن و یا تو یک پیام کسی برای از اون داده باشن. طرح حکومت طالبان در اون مرحله گپی از جایی بودن که با اصطلاح خارجا پیش فول هندوور باید شود. طرح حکومت مشترک چندین هفته پیش از سقوط مطرح شده بود که 60% طالبا باشن، حکومت به رهبری طالبا باشه و 40% از جناح جمهوریت. اصلا بحث ریاضی بودن که تقریبا 4 ماه پیش از اینکه بحث به اونجا برسه یک طرح را خوب ما برشان گفتیم که دیگه اینکه سر نظام، سر قانون، سر بحث‌های مختلف بحث بکنیم. نسی سر بحث قانون به بحث آغاز کردیم. طالبان با این نظر بودن که اساس بحث قانون اساسی سال 1364 قرار بدیم. و ما برشان گفتیم که اساس بحث باید قانون اساسی فعلی جمع قانون اساسی قبلی یک مرور صورت بگیره، یک هیئت تعیین شود. کار هیئت از این نیست، ما حقوقدار نیستیم کل ما که باید سر قانون اساسی یا مرور قانون اساسی گپ بزنیم، ولی این توافق کرده میتونیم که یک هیئت تعیین شود و یک هیئت مشترک باشند و قانون اساسی را توسط قانون گذارا و توسط اهل خبره از این بخش سری از او بحث بکنند. ولی سری تشکیلی از این کمیسیون میتونیم که توافق بکنیم که در اساس اینه تو یک توافق وجود داره و در اون وقت هم معمول تو یک طرح سر میز گذاشته شده بود، نه با یکی 60% کی باشه و چند فیصد دیزگاه باشه. وقتی بحث در سر میز گذاشته شد طالبا گفتن که ما برای بحث آماده نیستیم. طالبا بعدا وقتی که در اطراف کابل قرار گرفتن و کابل در محاصره بود آماده تسلیم گیری به اصطلاح مسالمت آمیز قدرت بودند ظرف 10 روز؟ از این طرح شما آگاه بودین؟ اینطور است که در اون وقت من چیزی را که در اونجا میبینم طالبان هم طوری قسمتی اما کنترل افراد خود از دست داده بودند، چون شبکه های مختلف وارد شده بودند و در هر جای هر کس در پشت از اینکه سلاح و غنیمت و ایگپ ها را به دست بیارن. ولی تا یک قسمت زیاد اونا در ایگپ آماده بودن که به حساب چی میگن تعویض مسلط آمیز صورت بگیره. ولی تعویض مسلط آمیز معنایش یعنی چی بودن که به چی گونه مسلط آمیز صورت بگیره؟ آیا اینا بدون از اینکه یک توافق صورت گرفته باشن که آینده چی رقم است، با قوای امنیتی و دفاعی چی برخورد میشه، با مردم چی میشه، این بدون از اون توافق تسلیمی به حساب مسلمت آمیز یعنی مفهومش یعنی چی بود؟ خوالی هم مسلمت آمیز کدام جنگ در داخل کابل که صورت نگیره. درست. در روز سقوط یکی از مقام های امنیتی ارگ پسان ادعا کرد که شما هم روش تماس گرفته بودین تلفنی در حال که به طرف میدان هوایی کابل می رفته، شما بهش تماس گرفتین و ازش خواستین که بر بگرده و در تسلیم دهی ارگ به طالبا کمک بکنه یا راهنمایی بکنه. این واقعیت داره؟ شما کرده بودین این کار؟ این موضوع رو ما برایتان عرض بکنم که برای ما کرزای سبا هم زنگ زدن و از دانتر سبا عبدالله هم زنگ زدن و دیگر هم زنگ زدن که اینی تو یک حالت به وجود آمدن، شما در اونجا هستین، با طالبا بگوین که در اینجا خشونت نکنن، آلی خودشون داخل شدن که مردم آزار نبینن و ایچی را نفرهای مسلح خود بیشتر در هر جای تیت نکنن. و ما این موضوع را همراهی از ما صحبت کردم و یکی از موضوعاتی بودن که امی کسی را که ادعا میکنن یک کسی یکی از جنرالای بود که در داخل ارگ کار میکردن یا در اونجا وظیفه داشتن، اونا هم تماس گرفتن که ما در اینجا تنها باقی ماندیم، هیچ کسی دیگر نیست، دروازه به این رقم است، این مردم به زور میشن داخل میشن، ما یک آدم مسئول هم وجود نداره، ما از این ترس داریم که اینا بیاین و همه چیز چور شده و سبا بازی کلش سر ما تاوان شده. ما این موضوع رو هم همراه حیات امریکایی اونجا شریک ساختم و اونا و همراه طالبان که باز تا
طالبا یک برای طالبا همین موضوع را شد حیات رئیسی حیاتشون بود برایشان شریک ساختم که این تو موضوع هستن باز اولا یک نفر نامشان و نمره تلفنشان را دادن و یکی از مسئله تسلیمی عرق نبود مسئله از این بود که یک کسی مسئول باشه که امرایشان را گم زده بتانن که در داخل باعث از این شده که یعنی کشتخون دیگه در اونجا را شده بسیار خوب در مورد فرار رئیس جمهور سابق اشرف غنی از ارگ چه قضاوتی دارین شما؟ در مورد چیش؟ فرار محمد اشرف غنی از ارگ؟ خب این وضاحت ها باید خودشان بیشتر باید این وضاحت ها را بتن قضاوت های مردم مختلف است در مورد قضاوت شما چی است؟ قضاوت شما چی است؟ به عنوان یک کسی که از نزدیک امرایش کار کردین رئیس هیئت مذاکره کنندش بودین وزیر دفاعش بودین قضاوت ما این هستن که یا همه میماندن و یا همه میرفتن چی یعنی؟ یعنی در این است که در روز ببینین دکتر سیف عبدالله و کرزای سیف در اونجا باقی ماندن بودن یا بودن یا خبر نبودن یا هر ترتیبی بودن یک جمع دیگه از بزرگا در میدان هوایی در تیاره ششته بودن طرف اسلام آباد بودن و خود رئیس جمهور در اونجا قرار داشتن وزیر دفاع و یک تعداد دیگر هم در میدان هوایی رفته بودن یعنی یک حالت پاشیده به وجود آمده بود اما بهتر بود به نظر ما که در جای خود باقی میماندن ای برای آینده و برای تاریخ یک گپ بسیار کلان باقی میماند رفتنشون چی میگن؟ رفتنش به اون شکل که خوب این هم دو جنبه داره یک جنبه ایشی است که یک تحقیر دیگه ای را نباید قبول میکردن متاسفانه در افغانستان این حوادث بسیار بار تکرار شده و من هم میخواهیم در این باره تا وقتی که کل جوانه به موضوع برای ما درست روشن نباشه ما قضاوت بکنم درست پس از سقوط با رئیس جمهور پیشین شما صحبت کردین؟ بعد از سکوت نه در این موارد ما هیچ صحبتی نکردیم در هیچ موردی صحبت نکردین هیچ تماس نداشتین ما در روز عید تماس داشتیم یاد نکردین در مورد آنچه که بر ملت افغانستان بر 40 میلیون انسان اتفاق افتاده چی گذشته و شما هم یک مسئولین درجه یک بلند پایی از دولت بودین اونا که رئیس جمهور بودن این موضوعی هستن که باید بحث بسیار زیاد رو در رو باید صورت بگیره این بحث این است که در یک روزی دادم بتانه این موضوع رو بحث بکنم وقتی که کابل سقوط کرد و شما در دوحه بودین در برابر حریفایتان در برابر طالبایی که ماها شما مذاکره کرده بودین سالها در برابرشان جنگیده بود حکومتی که شما یک از اراکین بلند پایش بودین چی احساس میکردین؟ احساس شکست؟ احساس خجالت؟ چی احساس داشتین؟ یه طور است که احساس شکست از روز شروع شد که امریکایی خروج بدون قید و شرط خود اعلان کردن و در اونجا واضح شد که ندنها اون پیمان استراتژیکی را که با افغانستان امضا کرده بود وزیر پاش شد و بعد از اون که قرارداد دوحه امضا شده بود یکی از شرایط قرارداد دوحه هم زیر پا شد فکر میکنم احساس شکست و احساس تغییر از اون زمان شروع شد در روز سقوط احساس خاصی داشتین نداشتین؟ روز سقوطی طبعا است این تنها من نمیگم بلکه کل اعضای حیات هم یه احساس داشتن مردم افغانستان و اکثریت کسایی که در نظام بودن یه احساس داشتن کی میخواه که ایتو یک شکست فاجعه بار را به حساب به چشم خود ببینه آل چی احساس دارین به عنوان یک کسی که مسئولیت های بارها تکرار کردم در جریان از این مصاحبه که شما وزیر دفاع بودین رئیس امنیت بودین رئیس هیئت مذاکره کننده بودین در برابر 40 میلیون انسان چی احساس دارین
احساسی تو است که یک احساسی درد و غم بسیار عمیق، یک ولی در این زمان با وقتی که میبینم که طبعا در جاهایی که باید کارهای انجام میشد و انجام نشد و را افسوس میکنم، ولی به حیث یک انسان، به حیث یک کسی که برای مردم افغانستان، برای کشور خود یک تعهد داره، با هر چی که در توان خود داشتم و تلاش‌های خود انجام دادم، ای که موفق نشدم، ای که ظروف و شرایط طوری بودن که امکاناتی از این موضوع اثر نشد تا او اهدافی که به خاطر یک افغانستان آزاد و آباد و مردم افغانستان از فقر و از تنگدستی خلاص شوند به اون برسیم، طبعا یک احساس دردآور است، ولی معنای از این نیست که آخر دنیا است و در این آخر دنیا ما باید به زیر علاشه بشینیم و بگویم که والا افسوسی کارها صورت نگرفتن. باید از این باید بیاموزیم و این احساس را که متاسفانه احساس سرخوردگی که در بین مردم افغانستان، در بین نسل جوان افغانستان وجود آمده، یه قابل درک است و این را آدم باید احترام بذاره، ولی در این زمان ما باید بیاموزیم از این تجربه تلخ و اولین تجربه هم نیست و آخرین تجربه هم. شما میگین که آخر دنیا نیست، اما شاید برای میلیون ها دختری که از مکتب محروم شدن، میلیون ها یا صدها هزار زنی که دیگه کار کرده نمیتونن، میلیون ها انسانی که آزادی خود را از دست دادن، شاید احساس آخر دنیا را همین لحظه اونا داشته باشن. آقای استانیکزی، شما به عنوان یک مسئول احساس میکنین که باید به اصطلاح اظهار مسئولیت بکنین یا معذرت خواسته شوه از ملت افغانستان به خاطر این همه شکست؟ اینطور است که این موضوع را ما بارها گفتیم، نه تنها رسمی بلکه در نوشته، در گفتار، در ایچی خود، که از مردم افغانستان همه ما باید معذرت بخواهیم به خاطر از اینکه طبعا یک فرصت بود، یک فرصت طلایی بود و یک فرصت با اختلافات، با تنگ نظری ها، با یک گپ ها زایر شدن و این مسئولیت تنها به عهده یک نفر نیست. امروز وقتی که هر گپ نه بالا میشن، دور میخورن، با سر چند نفر مشخص باست انگوش گذاشته میشن و یا سر یک گروپ مشخص گذاشته میشه، ای تو نیست. شما یکان دفعه هر مسئله را کوچک میسازیم سر افراد. ما افراد بودیم، ما به حیث کارمند دولت یا حکومت، ما نه کدام منشه خوب شخصی داشتیم، نه کدام امکانات شخصی، نه کدام کاربار شخصی داشته، ما کل زندگی خود را به همین وقت کرده بودیم که اگر بتونیم برای مردم افغانستان یک خدمت انجام بدیم، تا جایی که توان داشتیم زحمت خود کشیدیم. یکی نشد، ممکن ظروف بود، ممکن است که کمبودهای وجود داشتن که کمبودها باعث عجیب شد. هیچ کس جامعه کمالات نیست، هیچ کس پوره نیست و هیچ کس خود را باید چی نکنه به این بگوید که ما خوب هستم و دیگر همه خراب هستم. اگر خوب بودیم کل ما خوب هستیم، اگر خراب بودیم کل ما، ولی تفاوت وجود داره. بعضی بیشتر نقش منفی بازی کردن، بعضی بیشتر نقش مثبت بازی کردن. تشکر آقای معصوم استانکزی از این فرصتی که به تلویزیون آمو دادین و از حوصله‌مندی شما. بیننده عزیز، از شما هم سپاسگزار هستیم. سلامت باشید.